جور باشین، خوش باشین در کجای دنیا که هستین. از هر کجای دنیا که مورا ویدیو از مور سایلین بسیار زیاد تشکر. دیگه خوشم دید امروز نه ویدیو از مور امروز خواست قرمه بادنجان کنم بینده های عزیز. قدر شما بینده ها هم شریک کنم قدر شما دوستای عزیز. دیگه این 2 کیلو بادنجان گرفتم، 2 دانه بادنجان سرخ گرفتم یا ټماټر یا بادنجان رومی، دیگه 1 دانه پیاز، 1 دانه مرچ دلمه، 3 دانه سیر، 3 دانه مرچ سبز. بینده های عزیز این بادنجان قیله کردم، اینا لوگو مقدار سرشون دفعه عزیزی بادنجانش اول سرخ ننداختی، وقتا بادنجان سرخ ننداختی جرم منی شیر ننداختی. منده شم دستم که زیاد بچه ها خوش دارن، از خود بادنجان بلایش زیاد خوش دارن. لكن پیاز که قیله کردم بیم دیگه پیاز من آماده شدم و بادنجان من kalmak kapanmak gerekirse şimdi
چای بچه و نیم قاشق چای زیره، قاشق چای بریزیم، نیم قاشق چای سیاه، Pelo cheiro mate masala shi نمک تو نشنه زیتیلنا آماده شده. زیتیلنا اینا لیر مورد منی داشت 5 دقیقه میزنم. بعد از اون آماده خوردن میشه. پنده های عزیز اینه داشت 20 دقیقه پیش داختم. اینا لیر 5 دقیقه ما باید داشت میلم. عزیزای دیلین پخته شده دیگه. این یک 10 دقیقه مانده. پنده های عزیز یعنی بادنجان پخته شده دیگه. باید قرنونش جان کنیم. امیدوارم که همیشه جور باشین، خوش باشین دیگه. پنده های عزیز لایک سابسکرایب از یادتون نره دیگه. تا ویدیو بعد خداحافظ. خوش همیشه خوش باشین، جور باشین.